با درود. در این ویدیو میخوام درباره این قارچ‌های کنار تیر برق و نحوه سیمکشی و تبدیل اونا به یک مدار چشمک زن ویدیو بسازم. این قارچ‌ها در واقع اسمشون فوتوسله که یک سنسور حساس به روشناییه و زمانی که هوا تاریک میشه خروجی این دستگاه که رله است فعال میشه و میتونه یک یا چند لامپ رو به صورت همزمان روشن کنه و زمانی که هوا روشن میشه خروجی غیر فعال میشه. خب حالا برای باز کردنش فقط کافیه این قسمت مخروطی که شبیه قارچ هست رو بچرخونم. همونطور که میبینید برای تامین تغذیه مدار از کاهنده خازنی استفاده شده و برای قسمت تشخیص روشنایی و راه اندازی رله هم از ترانزیستور استفاده شده. خرابی در اکثر این مدارها معمولاً خازن پلی استر، پل دیود و این فیوزه که از خروجی دستگاه محافظت میکنه و در نهایت بیشترین خرابی مربوط میشه به رله. همونطور که گفته شد این دستگاه 10 آمپر رو میتونه تحمل کنه که با توجه به مقادیری که روی رله نوشته شده میشه توان خروجی رو محاسبه کرد. برای به دست آوردن توان خروجی این دستگاه باید ولتاژ و جریان رله رو در هم ضرب کرد. عدد به دست اومده رو اگر تقسیم بر 100 بکنیم میشه تعداد لامپ هایی که به این دستگاه وصل کرد رو محاسبه کرد که البته این حداکثر استفاده از این دستگاه هست که اگر این تعداد لامپ رو به خروجی متصل کنید یا فیوز میسوزه یا رله. خب با این جدول خیلی راحت تر میشه حداکثر تعداد مصرف کننده ای که میتونیم با توجه به جریانی که این دستگاه میتونه تحمل کنه تعیین کرد. برای پیدا کردن سیم های ورودی و خروجی دستگاه وقتی که به مدار نگاه میکنید یک سیم زرد نزدیک به فیوز هست که این سیم برای روشن کردن لامپ هاست. سیم آبی که نزدیک به خازن پلی استر هست سیم نوله و سیم مشکی هم سیم فاز هست. حالا میخوام این سیم ها رو روی پی سی بی هم بهتون نشون بدم تا بهتر متوجه بشین. خب همونطور که گفته شد سیم زرد به فیوز وصله و وقتی که مسیر فیوز رو دنبال میکنیم به پایه نورمال اوپن رله میرسیم و این یعنی در حالت عادی رله در حالت اتصال باز هست و خروجی غیر فعاله و در صورتی که رله فعال بشه برق از طریق پایه وسط رله به پایه نورمال اوپن میرسه و خروجی که لامپ باشه رو فعال میکنه. خب برق پایه مشترک رله هم که به پل دیود متصله از طریق سیم مشکی به فاز متصل میشه و در نهایت سیم آبی مستقیم به خازن پلی استر متصله. دو نمونه از این دستگاه فوتوسل در بازار هست. یکیش 3 سیم و اون یکی 4 سیمه. در فوتوسل 3 سیمه طبق مداری که در تصویر میبینید فاز مستقیم به دستگاه و نول برق با نول دستگاه و لامپ مشترکه و سیم زرد هم که خروجی دستگاه به لامپ متصل میشه. ولی در دستگاه 4 سیمه سیم های آبی و مشکی مستقیم به برق وصل میشه و سیم زرد که خروجی دستگاه است به لامپ و سیم آبی که نول دستگاه است به قسمت فلزی لامپ متصل میشه. علت این که میگم سیم نول به بدنه فلزی لامپ متصل بشه اینه که اگر در هنگام تعویض لامپ دستتون به این قسمت فلزی لامپ برخورد کرد برق شما رو نگیره. حالا میخوام این فوتوسل 3 سیمی که دارم رو تبدیل به 4 سیمه بکنم. برای این کار 2 سیم رو یکی به قسمت نول و اون یکی رو به جای سیم مشکی که سیم فاز بود لحیم میکنم. با لحیم کردن این دو سیم قسمت برق ورودی و خروجی دستگاه از هم جدا میشه. با این کار درصد خطا هنگام نصب هم به شدت پایین میاد. حالا یک بار دستگاه رو به برق میزنم تا عملکردش رو به شما نشون بدم. وقتی که دستگاه رو به برق بزنید حدود 30 ثانیه طول میکشه که دستگاه روشن بشه. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. خب روی مدار یک پتانسیومتر هست که با چرخوندن اون میشه حساسیت دستگاه رو نسبت به نور تنظیم کرد. نحوه صحیح اتصال این دستگاه هم به همین شکل است که در تصویر میبینید. برای تبدیل فوتوسل به مدار چشمک زن نیازی به تغییر دادن مدار نیست. فقط کافیه که فوتوسل رو در نزدیک لامپ قرار بدید. با این کار وقتی که هوا تاریک بشه فوتوسل بعد 30 ثانیه لامپ رو روشن میکنه و از اونجایی که نور لامپ به فوتوسل برخورد میکنه باعث میشه که فوتوسل خروجی رو قطع کنه و لامپ رو خاموش کنه و از اونجایی که همه جا تاریک است و فوتوسل هیچ منبع نوری رو شناسایی نمیکنه مجددا بعد 30 ثانیه خروجی رو وصل میکنه و این روند تا زمان روشن شدن هوا ادامه داره. برای اینکه زمان روشن و خاموش کردن لامپ رو افزایش بدید باید فاصله لامپ تا فوتوسل رو زیاد کنید. این کار برای زمانی است که شما به مدت طولانی خونه نیستید و اگر فوتوسل دائم لامپ رو روشن نگه داره خیلی راحت میشه فهمید که کسی خونه نیست. ولی با این کار میتونید این ذهنیت رو ایجاد کنید که چند نفر داخل خونه هستن و دارن لامپ رو روشن و خاموش میکنن. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیو خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیویی بعد بدرود.